سلام دوستان، امروز میخوام بریم یه پاور بانک درست کنیم. برای ساخت این پاور بانک به یه باتری لیتیوم نیاز داریم و در ادامه به مقداری وارنیش نیاز داریم که باید به اندازه باتری لیتیوم باشه و به یک ماژور پاور بانک نیاز داریم که باید از نوع میکرو باشه و مقداری سیم نیاز داریم برای اتصالات. بریم که درستش کنیم. خب این از پاور بانک ما. ممنون که تا این آخر ویدیو با ما همراه بودید و اگر این ویدیو خوشتون میاد کانال ما رو سابسکرایب کنید و ما رو حمایت کنید.